This is one of the most important engineering companies in dam construction in Iran, and this successful Iranian woman holds a key managerial position in this company. ناهید البهشتی هستم، فارغ التحصیل کارشناسی ارشد رشته سازه از دانشگاه صنعتی شریف سال 1364. کارم رو در شرکت مهندسی مشاور مهاب قدس از سال 1366 شروع کردم. این شرکت در زمینه کارهای سدسازی، آبیاری و زهکشی، آب و فاضلاب فعالیت داره و بنده مدیریت بخش تخصصی سدهای بتونی و سازه رو به عهده دارم. Mrs. Al-Beheshti believes that God and the inspiration of her mother, along with the society, has been the cornerstone of her success. The skilled and devoted Iranian woman participates in grand dam construction projects along with native and کار لذت بخشیه. هرچند که تیم بزرگی هست ولی همون جزئی از کار رو هم که شما توش بتونید مشارکت داشته باشید یا بستری فراهم کنید که به هر حال بقیه بتونن بهترین کارشون رو توش ارائه بدن، فکر میکنم واقعا یه وسیله تقرب به خداوند هست. واقعا هممون توی آزمایشگاه هستیم، باید آزمایش بشیم و اینکه بهترین توانش رو آدم بتونه به خرج بده و بتونه با اون سرحد تعالی که برای اون آفریده شده برسه، این خودش به شخصه به من یه انرژی میده که واقعا من هنوز اون چیزی که میخوام به دست نیارم، یعنی مدام در طلب هستم و به هر به اصطلاح بودی که به نظرم میاد کمکم میکنه چنگ میندازم، مطالعه میکنم، رو خودم کار میکنم، چیزایی که مطالعه میکنم سعی میکنم مثلا عمل کنم بهش و واقعا یه میدونی میبینم زندگی رو که هر روزی میام انگار مثلا یه عرصه‌ای که آدم بتونه افکار، ایدئال‌هاش رو توش تحقق بده. One of Mrs. Al-Beheshti's evident work ethics is her investigative and meticulous approach. She has been regarded many times for her effective presence in modern dam construction industry of the country and has been awarded respectively. In addition to being a hard-working and successful manager, she is a compassionate mother and an admirable wife.